سایت اینترنتی ایران فیلم با افتخار تقدیم می‌کند. سال است که در پشت دیوارهای سدوم و گمورا، دو شهری که در فساد و گناه غرق شدند، ثروتی افسانه‌ای گرد آمده است و اکنون میل قدرت و ثروت به قبایل ناراحت صحرانشین نیز سرایت کرده بود. مقتدرترین فرد این قبایل رئیس قبیله حلامتیان بود. اطمینانی که فرانس شما نسبت به افسران وفادارش داره، برای حمله مشترک به سدوم باید تا بازگشت سوار نظاممند صبر کنه. به فرانس بگو من در انتظار رودی هستم که شنهای صحرا رو با خون دشمنانم رنگین کنم. متشکرم عالی جناب. مواظب گشتی‌های سدوم باش.
صدای فرانسه. ممکنه چیزایی بدونه. باید تا دیر نشده به پرنس خبر بدیم. همزمان با این خیانت و دسیسه که برای نابودی فرمانروای سدوم تحریزه میشد، قوم صلحجوی عبرانیان در صحرا برای به دست آوردن قوت یالموت سرگردان. در بین عبرانیان قبیله‌ای بود از آن ابراهیم و زمین گنجایش آن را نداشت که در یک جا جمع شوند، چون تعدادشان بسیار بود. پس ابراهیم به لوط گفت اگر تو به جانب چپ روی من به سوی راست خواهم رفت و اگر تو به طرف راست روی من به جانب چپ خواهم رفت. پس لوط شرق را اختیار کرد و با تمامی قوم خود رهسپار وادی اردن شد. Go back to Lot. Maybe he'll carry you. که قوم من این راه دراز و کسالت آور را بپیماید، مرا یاری کن تا خستگی از خود نشان ندهم. ما را یاری کن تا در این سفر بر خستگی جسم و تشنگی و گرسنگی پیروز شویم. Please help us endure the fear that eats at our hearts. The journey was long and weary. Thirst, hunger, and exhaustion came unto Lot's people, and so did the loss of hope that spread amongst them the seed of dissension. Lot says it's only for the sick to drink. Aren't you sick, Isaac? Do you feel well? Rip them open. Go on. Let the cold water rush over your hands, your face. Let it wet your lips, fill your mouth. No, don't, please. Then when Lot gets angry, you say, but Lot, dear Lot, can't you see I'm sick? I die for water. Take it. No. Go on. Take it. No. Yeah, take it. Don't. No. Go on. No. سب کن. خواهش میکنم، من میخوام آب بخورم. من مریضم لوط، مریضم. اگه آب نخورم از تشنگی میمیرم. کمکش کنید. But who made him sick? کی رو تحریک کرد اختیارش از دست بده؟ من میگم لوط کرد. ما باید هر چه زودتر برگردیم. چرا اینقدر ناامیدی؟ شاید ما تا چند روز یا شاید تا چند لحظه دیگه به مقصد برسیم. لوط صلاحیت رهبری ما رو نداره. ما به اندازه کافی رنج بردیم. رسم ما نیست که چنین مسائلی رو با اسلحه حل کنیم. فوراً دستور بده برگردیم. چی داری میگی؟ شورا به لوط اختیار دادی که رهبر ما بشه ملکر. وظیفه تویی که اطاعت بکنی. اون عصا باید در دست من باشه. من باید رهبر باشم. بلنش. چون ملکر مرد فعالیه، پیشنهاد میکنم همیشه در کنار من باشه. باید سعی کنیم هر چه زودتر به مقصد برسیم. بریم، باید تشنگیمون رو رفع کنیم. صبر کنید. هر جا که آب هست خطرم هست. برید کنار. نه، بگذار نزدیک بشن. شما اینجا چیکار میکنید؟ ما داریم دنبال آب میگردیم. در واقع آب پیدا نمیکنید. از 3 سال پیش به این طرف خشکسالی شده. شما عبرانی هستید، اینطور نیست؟ بله. گشتیای ما هفته پیش به ما گفتند که شما دارید به این طرف میایید. They said that your men were bearded, but you're clean shaven. Why? Our men go clean shaven when they're in mourning. Really? For whom? A favorite, perhaps? A wife. A wife. There is always someone to take the place of a wife, no?
How far is it to water? چقدر راهه؟ قوم من شدیداً به آب احتیاج دارم. اونا تنها به آب احتیاج ندارن، به نمک هم احتیاج دارن. نمک؟ نمک تولید تشنگی میکنه. این سریه که به اندازه شهر من قدمت داره. وقتی آدم در نتیجه حرارت آفتاب دچار ضعف و سستی میشه، به نمک احتیاج داره. متاسفانه من نمکایی که در اختیارم بود مبادله کردم. با اون برده هایی که میبینید که خریدم. 4 برابر وزن هر کدومشون نمک دادم. سولت. موجودات بیچاره. منم موجود بیچاره‌ای هستم. آیا دلت برای منم میسوزه؟ منم یه برده هستم. رئیس کنیزان خاص ملکی. برای یک انسان مالک دیگری بودن عمل شیطانیه. ایول؟ چه آدم عجیبی هستی. از اونجایی که من میام هیچ چیز شیطانی نیست. هر چیزی که لذت میبخشه خوبه. تو از کجا میای؟ از کجا؟ زیاد دور نیست. درست پشت اون تپه ها، سدوم و گمورا. اهالی سدوم و گمورا، برحذر باشید. گناهان شما نابودی نصیبتان میکنند. شما مردان و زنان را چون مجسمه های سنگی خریداری میکنید و آنان را وسیله‌ای برای لذتتان و آلتی برای کار کردن قرار میدهید. Even as you whip and force them to mine your miraculous deposits of pure white salt, only to increase the power and wealth of your infamous cities. Yes, your power and wealth rests on salt, and your salt is bought with the blood of slaves. Hear me, O people of Sodom. It's only Alabias, the old clown. Close his mouth. I must warn the prince. Yeah! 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 آنها روزی شما را نابود خواهند کرد، همان گونه که پرنس خونخوار خواهر خود را نابود خواهد کرد. ساکت تیر بار. چطور جرأت میکنی به برادر من که توهین کنی؟ چه پاداشی به تو میده که اینطور ازش دفاع میکنی؟ شما اون چیزی رو که در تمام دنیا از سلام با ارزش داره به خودتون انحصار دادید. نمک رو. شما از این کالای قیمتی استفاده میکنید تا پنجه های بیرحم خودتون رو در تارهای قلب این سرزمین فرو کنید. Jewels, perfumes, or slaves to sate the hideous appetites of your queen and your infamous Prince Abraham. با عجله اومدیم که به شما خبر بدیم. فقط امیدواریم که به موقع رسیده باشیم. گشتی ها هنوز ما رو نیاوردن. چنین حسن خدمتی پاداش خواهی گرفت. هنوز وقت هست که روش زیرکانه تری به کار ببریم. خیانت، یک شکست بزرگ در میدان جنگ اونو از نظرها میندازه. یک عمل میهن پرستانه تلقی میشه و کسی که اونو بکشه فرمان روای سدوم و گمورا خواهد شد. My sister. اون خیال میکنه که به اندازه یک مرد قدرت داره. اون به اندازه مغز کوچیک زنانش فکر میکنه. من میتونم یک امپراتوری بزرگ به وجود بیارم. اون فقط به قسمت کوچیکی از دنیا، یعنی به 2 شهر حکومت میکنه. اینها آوردنش. Stupid creature. تمام.
تمام، من اینجا. ناراحت نباش، نجات پیدا میکنی. ساکت. What message did he give you for me? گفت ورود عبرانی‌ها وضع و عوض میکنه. گفت که هنوز موقعش نرسیده. گفتم ساکت. نفس عمیق بکش. گفتم نفس عمیق بکش. این مرد کوره. کوره؟ واقعا فکر جالبیه. بدون شک این هرزه خیانتکار رو به حبس زدن واقعه. بدون شک این هرزه خیانتکار رو به حبس زدن واقعه. An excellent refinement, Malik. That should certainly make the disloyal slut talk. Utter the name that my sister wishes to know. خواهرات کشته میشن هر دوشون. نباید بذاری کشتنمو ببینم. تمام کنیزانم تا سوگلی من بودی. آیا با من خوشبخت نبودی؟ اینطوری از من سپاسگزاری کردی؟ چه اطلاعاتی به اردوگاه علامتیان دادی؟ از کی تا به حال آدم کشا جایی داورا رو گرفتن؟ از وقتی که خیانتکارا به خودشون حق سوال دادن. کی تو رو فرستاده بود اونجا؟ میرم چیزی نگم تا خواهرام زنده بمونم. میراث من برای بانوی بزرگوار و سودو. درو ببند. مرد زلی. اینطوری خیلی بهتره. به من رحم کن آرمان. نمیتونم این کار بکنم. اینطوری کمتر عذاب میکشم. اسمشو بگو تمام. به من رحم کن آرمان. میمیره و هیچی نمیگه. دوتا طول سگم بکشی. اسم اونو بگو. کی تو رو پیش اونا فرستاده بود؟ با دیر نشده حرف بزن. حرف بزن. Of all of them, this animal is the most delicate compliment to your taste. Thank you, Your Majesty. Proud, too. The first since yourself, Hilda, to suppress all outcry. I admire pride. It best not please you too much. If one is to take Tama as an example, the life expectancy of the Queen's favorites is distressingly brief. You say you met them, these Hebrews? That's more than my brother has done. Yet he hasn't ceased to warn me against them for weeks. I wonder why. You can see for yourself the Hebrews are untrustworthy. They're fanatics who'll do anything to propagate their faith. And you tell me they're not dangerous. Dangerous? Dangerous to whom? To us. Didn't you say they went unarmed? The ones I saw, yes.
I'd very much like to see for myself why you think them such a menace. When my plans are perfected, we shall visit. I live, my dear sister, only to obey your orders. As always, he thinks no further than the point of his sword. He thinks of these people as a physical threat. In a physical sense, their presence can be useful in the event of an attack from the Helamites, let's say. In time of peace, they live in useful employment. Slaves of the soil. Slaves, no. Their leader, Lad, believes that for one human being to own another is wrong. If they own no slaves, they must be very poor. Poor? Yes, of course. But they don't seem to know that they're poor. If that man Lord chooses not to own slaves, that is his affair. But it's not always possible to avoid becoming one, particularly when tempted by tricks as old as sweet Sodom, as long-lived as Gomorrah. How often, even in our own marketplace, have we heard, but the Hebrews keep their word. The Hebrews can be trusted. Yes, between ourselves and that great empire my brother dreams of, stand the Hebrews with their newborn religion. And between the Hebrews and the world, only Sodom. And you, Ilde, are you afraid of being my favorite? My two fine, courageous daughters. راهپیمایی بزرگمون داره به پایان میرسه. زیادم نخوری باشه؟ به خاطر ارزانی نعمت شکرت میگویم. از تو تقاضا دارم در این مأموریت رهنمون باشی. Seems still alive. چرا باید نور زیبای خورشید خدای بزرگ ارزانی استخوان‌های مردگان بشه؟ حرکت نکن. حالت خوب میشه و ازم نگهداری میکنم. بخور. یواش. این محل چه اسمی داره؟ قبرستان بردگان سدوم و گمورا.
قصرهای اون شهرهای لعنتی از پشت این استخوان ها ساخته شده. Chosen people, or so they call themselves. Chosen by who? Stop. You were right, Cindy. When it's dressed in homespun, one tends to take crudity for virtue. So long as one doesn't mistake it for weakness. Stop. هیچ کس نباید از رودخانه بگذره. هیچ کس به جز تو لوت. اول تو باید مذاکره کنی. مواظب باش. نگران نباش. به من و پسرم دستور دادن که شما را از رودخانه رد کنیم. ملکه میل داره با شما مذاکره کنه. من خودم پا دارم. خواهش میکنم. میتونیم حرف بزنیم. باشه. You have no slaves? نه، ما خودمون برده هستیم. برده خداوند. فکر میکنی من و پسرم بتونیم به شما ملحق بشیم؟ آیا به ما پناه میدید؟ البته که میدید. لوط، رهبر قوم عبرانیان. در این دنیای بزرگ چه چیز باعث شد که برای رسیدن به اینجا از صحرا بگذاریم؟ شنیدم که زمینش حاصل خیزه. برای چی؟ بذرتون؟ یا برای مذهبتون؟ شاید برای هر دو. اگر این زمین مال شما باشه حاضرین برای حفظ و نگهداریش بجنگیم؟ قبایل اینجا هستن که رفتارشون دوستانه نیست. ما جنگجو نیستیم، ولی اگه مجبور بشیم برای دفاع از مالمون میجنگیم. پس مال شماست. تمام زمین‌های اطراف اینجا رو در قبال 100,000 کیسه غله در سال به شما میسپارم. البته برای 10 سال. بهتره قبلا بهتون بگم که زمینش پایر و خشکه. پرداخت این قیمت مشکله. پس 75,000 کیسه در سال، کمترم نمیشه. 50 تا. قبول میکنم. اونم برای 7 سال. بازم قبوله. دخترم شوها هدیه‌ای برای بانوی بزرگ آورده که قرارداد امضا شده تلقی بشه. تو باش خوش کن. پس در مقابل منم باید هدیه‌ای بهت بدم. این کنیزو میپسندی؟ الدید؟ نه، من نمیرم. ترجیح میدم بمیرم. منو برای این تربیت کردیم تو به این چوپانای متعفن بدی؟ نه، ممکن نیست. من با اونا نمیرم. تو برای این تربیت شده که اوامر منو اطاعت کنی. من این هدیه رو رد میکنم. برخلاف مسلک ماست که انسانی مالک انسان دیگه ای باشه. آیا آزاد کردن برده ها هم برخلاف مسلک شماست؟ بدرود. خوشبخت باشید.
برا برو تندتر. There's going to be trouble, Nico. Well, then. Father. Him. The women, especially the wives, are reluctant to accept this woman. She's an ex-Sodom slave. But I shall point out from the altar of the tabernacle the need for hospitality. همونطور که دستور داده بودی بهش لباس پوشوندم بود. اون از این لباسا ناراحته، ولی بهش گفتم که به زودی اونم مثل همه ما به اونا عادت میکنه. از تو متشکرم. همونطور که دستور دادی بود. خب تو نمیخوای به من نگاه کنی؟ این لباس خیلی عالیه، نه خیلی هم نرم و لطیفه. به نظر تو این از اون جامعه ابریشمی که موقعی اومدن تنم بود زیبنده تره؟ اونطور که ما فکر میکنیم بله. طور فکر میکنید حتی یک پرندم برای جلب نظر پرنده های دیگه سعی میکنه بالای شفافی داشته باشه. آیا با من موافق نیستی؟ به هیچ وجه. زنها جامه میپوشن که اونا را از آفتاب و سرما محافظت کنن. چه عیبی داره اگه زیبا باشه؟ شما عبرانی ها لباس رو با خیمه فرق نمیذارید. اتفاقا چرا؟ لباس ما آزاده تا بشه با اون کار کرد. چه کاری؟ کار یک زن. آشپزی، نخریسی، نظافت، به دنبال کار درو رفتن. و تو میگی بردگی مخالف مسلک شماست؟ بله همینطوره. با وجود این تو میخوای من کارایی بکنم که هیچ فردی از طبقه من تا به حال نکرده؟ بهای آزادیه، برآوردن احتیاجات خود شخصه. چه بهتر از این که انسان بتونه نوع و محل کارش خودش تعیین بکنه و در حقیقت If it means sunburned face, coarse sand, rough and dirty clothes like these, then let me be a slave in Sodom. Let me too, if it means perfumes and silks like these. Feel it, Father, like an angel's wing. And the shoes. See the lovely shoes. You'll need these when they're dry. How dare you appear in clothes like that? What would your mother have said? And what would she have said to see the woman who owned these clothes in our tent? We all know why you took her in. No need for a man who has lost his wife to be ashamed of that. Impudent! You're forgetting that your father is the leader. The first thing I learned as a slave was that a leader can do no wrong. که این سرزمین مال ماست. اونا به اینجا رسیدن و دیگه برده نیستن. اونا رو پس بده. نه. رفت کنید. میکشمت. اسماعیل. با یک انسان بی‌دفاع رو میکشی؟ میکشی؟ And you, tell your queen that we'll care for her brother until he's well enough to ride back alone. Sure. Take him to our tent. And also tell her that these men are now free. We grant them sanctuary.
سودومی ها برای این کار تو رو نمی بخشن. لزومی نداره که ما از سودومی ها وحشت داشته باشیم. ما بنده های خداوندیم. ما برای کار خدا به اینجا آمدیم. It is they who should fear us. The elders and Lot are offering a prayer to Jehovah, and they ask that he help us in our new venture. It's better we ask for swords, spears, lances. They don't yet understand. The Sodomites are your enemies. Dangerous, ruthless. Be careful of this asteroid. No matter how swiftly he speaks, be wary of him. I'm in your thoughts a good deal, aren't I? No, Even at night. not at all. Tell me, do you think of me often? Is my skin still as soft as the first day you bathed me? Does my hair smell as sweet? Does your hand still tremble? My father told me to care for you. I obey him, nothing more. Not even at night? Tent walls are thin, and you sleep so close. I hear you. Your words are most interesting. What words? What words? Should I really tell you? Should I? Why are you this way? What is it? Your skin. The odor of your hair. Why can't I stop feeling? To stop feeling is to die. You're too young for that. Remember your dream last night. The answer lies there. به تو نگفت که تصمیم داره از اینجا بره ها؟ نه. چرا نباید بگه؟ فقط برای این مونده بود که با تو تفریح کنه. به خاطر بیار موقعی که ایلیت اومد اینجا چه شکلی بود؟ اونا به اونجور زن عادت دارن شوها. فشاری رو تحمل کنه. چه مدت طول میکشه؟ اگه قوم من به جدیت این مدکار کنه برای کشت بهاره آماده میشه. هدیه‌ای برای این ملکه سدوم. اون چقدر خوشحال میشه وقتی ببینه این زمین ها همه سبز شده. سرزمین موعود برای تمام برده های سدوم.
fruit grows wild all over the hills here. And when you cut it like this, it bleeds. And we use the juice to dye the nails like this. You see? The more you use, the darker it gets. Now what's going on? The girl had feet like an animal, so I was showing her. So I see. Sure. The hour is late. Stock need watering. You see? My father doesn't want me to be attractive. Why can't Malab take care of the stock? Must you do your work as well as hers? Along with you. My daughters are attractive enough as nature made them. They need no adornment to make them more so. Perhaps the best artifices to have none. You know, there must be a charm about the flesh and the skin, sunburned, fresh from the wind. That Wing Sodom never realized. You think so? Oh. See, a dirt floor has its advantages. If that had been marble, this pretty thing would have broken. How strange. Hmm? Let me see the other hand. Let's go near the light where I can see better. You haven't the hands of a farmer at all. Why not? You have the hands of an important man. Your lifeline, it's long and clear. My lifeline is short. That means I shall die very young. Do you mean to say you believe in such things? Why don't you? We believe only God knows our future. And that belief gives us a faith that moves mountains. Soon, you'll see that faith create something that will transform this whole land. And when you see that creation rise against the sky, then perhaps you'll come to share our faith. And after that fine speech, you're going to sleep outside? No. In the tent of Ishmael. Of course, I should have remembered. Here it's warm, comfortable. Too comfortable, perhaps? And you have to set a good example to the men of the tribe. Even though you wanted to stay here, you wouldn't dare, would you? Good night. You're more of a slave to your beliefs than any slave in Sodom. شما برای ما غیر منتظره بود عالی جناب. ولی ما این نمایش تقریبا ابتدایی رو که شامل پیاده و سوار نظاممونه به افتخار شما ترتیب کردیم. ولی مشکل ابتدایی به نظر میاد. افراد 12 قبیله صحرا هستند. ساعت دیگه برش ادامه بدید. شما چرا اقدام نمی کنید؟ صبر کنید. شنیدم خواهرتون متحدین تازه‌ای پیدا کرد. متحدین؟ عبرانی‌ها در خیمه‌های پوستی زندگی میکنن. اونا استحکامات ندارن. ولی اونا حتی تونستن برادر ملکه رو از اسب زیر بکشن. فقط یک تصادف بود. اونا قوم سرخجویی هستن. من مایلم قدرت این قوم سرخجو رو با چشمای خودم ببینم. طولانه نباید تصمیم گرفت. باید منتظر بود. من پلنگو برای شکار تربیت کردم و خیلی خوب میدونم که چه موقع حیوان آماده جهشه. اون لحظه هنوز نرسیده، باید صبر کرد. در انتظار تصمیمش. That's all. Have you seen my brother? No, Your Majesty. گوش کنید. به طور خلاصه میگم ما باید دائما گوش به زنگ باشیم و سعی کنیم همراهان بیشتری به دست بیاریم. وقتی که حمله شروع شد باید تمام قدرتمون رو بر علیه ملکه به کار ببریم.
محصول دوستانه‌ایه. خیلی خوشوقتم که میبینم عده‌ای از افسران مورد اعتماد و وفادار من تا این حد به استحکامات نظامی ما اطمینان دارن که میتونن اوقات خودشونو با خیال راحت به بازی مورد علاقه پدرم بگذرونن. اونم در اینجا و در مقابل بقایای جسد فانی اون. نسبت به اون چنان احترامی قائلید که ممکن نیست بشه از شما قدردانی کرد. برید بیرون. ما اونقدرام تنبل نیستیم. ممکنه. راستی بگو ببینم افسران تو کشف کردن که چرا عبرانی ها بیشتر وقتشون رو در معادن سنگ میگذرونن؟ بله، پیش از اون که وارد بشین داشتیم راجع به این موضوع صحبت میکردیم. البته نظر ما اینه که اون قالبای بزرگ سنگ خارا که ما رو به فکر واداشته برای معبدیه که خدای حریص اونا رو تسکین بده. Best to make sure. این اولین تقاضای اونها برای نمکه. برای هر مشتی که احتیاج دارن باید قولنامه امضا کنن. در ضمن ممکنه الدیت بی تزویر ما به درد تو بخوره. چی میسازن؟ بازدید از اردوگاه عبرانیا. چقدر جالبه. بله، دختران جوان لوط. باید بگم که گاهی شما مردها با آزادی عملی که دارید به حسادت وامی دارید. دیگه چه چیزایی؟ خیلی چیزها. چیزهایی که شاید تو خودت به خوبی آگاهی. Sweetest brother, oldest and dearest enemy of all. You drew blood. Anna? It doesn't give you any longer pleasure. Not even pain. Go, do as I order. As you desire, sweetest sister. Sodomites think we're building a temple to Jehovah, huh? To Jehovah, no. A pagan temple, I'm afraid. To fertility. Good neighbors, come! See, we bring you gifts. Rich gifts. Beautiful gifts. Perfume. Gold and silver. All for you. بیایید. اجناس زیادی برای شما داریم. هر چه که لازم داشته باشید. جامه های زیبا و ابریشمین، دستبندها و گردنبندهای طلا و از همه مهمتر نمک. هر چقدر نمک بخواهید داریم. روز بخیر. روز بخیر. از دیدن من ناراحت شد. بگو ببینم آیا لوط تا این حد تو اثر گذاشته؟ اگه واقعا میخوای عقیده منو بدونی ولی خوبه؟ عبرانی‌ها تو دره چی بنا میکنن؟ من چیزی در این باره نمیدونم. چرا تو باید از همه چیز با خبر باشی؟ چرا باید بدونم؟ گوش کن چون عزیز، تو برای اینجایی که ما رو در جریان بذاری، بفهمی که لوط چه عادتی داره. این برای ما خیلی مهمه. ما باید بدونیم که اون چه نقشه‌ای داره و چی کار میخواد بکنه. من مثل خواهر تو نیستم. این کار مال اونه. حتی اگرم چیزی بدونم مطمئن باش به کسی نمیگم. نه You know my sister. خواهرم اینطور حرف بزنی و یا نه اون عصبانی میشه. برای من هیچ مهم نیست. اون منو بخشیده. من دیگه به کسی تعلق ندارم. حالا دیگه آزادم. هر کاری دلم بخواد میکنم. من دیگه مالک خودم هستم. امیدوارم با اون چه که میخوای برسی.
زیبا محل خوبی رو انتخاب کرد. اونجا کسی مزاحم شما نمیشه. متشکرم. وفاداریتون نسبت به لوط قابل تحسینه. چرا از من فرار میکنید؟ Am I suddenly a stranger to you? Or are you angry because I left without telling you? You won't show me where you are. Good. That improves the game. I have to find your tracks in the reeds. You left tracks, you know. You meant to leave them. Wanted to. So that I could follow you. And find you. And even for an indifferent huntsman. It's easy to follow tracks left in reeds, my shore, as you well know. We'll soon find them. Find where you are. ببینم نمک خریداری کردیم ملکر. Why so much? No! You wanted me to find you, admit it. No! Admit it. You wanted me, admit it. No! Salt is for everything. جانیه حجانی مثل هوا مثل آب. از این به بعد از میسر اطاعت خواهی کرد. برای نمک پولی پرداخت نمیشه. از اینجا برو. برو. لوط! اسرود اینجاست. اون مزاحم شما شده. اونجا کنار رودخونه. Leave. What restrains you? Is it rougher treatment you expected? You should so far. لوط اگه بخوای جلومو بگیری میکشمت. قبل از این که منو بکشی سدوم در مرگت به عذا خواهد نشست. نه تو میخوای با من بیای؟ بله. اگه میل داری زنده بمونی باید اونو آزاد بذاری. بهتره این کارو بکنی لوط. در این صورت دفعه دیگه که هم دیگه رو ببینیم نه با هم دشمنی نه هیچ گونه دینی. یک دفعه دیگه به دختر من دست بزنی حتی اگر یک بار قسم میخورم که تو رو میکشم. نگاه کن لوط. من کی هستم؟ معلومه علامتیان هستن. شاید حالا قبول کنی که مجبوری شوها رو آزاد بذاری. در این مجبوریم هرچه زودتر جلسه تشکیل بدیم. We are just coming off duty, Lord. Oh, good, sir. All the relief sentinels posted? Just as you ordered, on all high points within hearing distance of each other. Good. But for days we have seen nothing. If the devil is you, or hers, she's worked like one of us this whole week. What does one week prove? They've been watching us. I better go. Wait. Look at him. She'll have him sweeping out the tent next. Leave him alone. Lad, wait. There's something I want to ask you. It's about Malib and Bee. We look forward to getting married. Married? Oh, well, naturally, not right away. In about 6 months. Ishmael, when a man and woman love each other, they shouldn't live apart too long. But there are good reasons to wait, lad.
my share of the crop, a new household to furnish. Whenever you decide, with my blessing. Now go and give her a kiss. You shouldn't have followed me. No. Not to my own tent, in broad daylight. That's just it. All those women at the river. It will be all over the camp in 10 minutes. The breath of scandal. You have a low opinion of me. Have I? You confuse me with my office. Lot, the leader of the tribe, would never do this, that, and the other, so of course neither would Lot the man. And now here is Lot the man. His heart is pounding like an idiot boy. He'd have been set out for his tent, but his legs brought him here. So, let it be all over camp in 10 minutes. Must I deny myself what other people take as naturally as bread and salt? Yes, you must. Because you people must think of you as a good man. Good. Why not dull, gray, old, boring? That wasn't what I meant. What is my being a good man to do with me being here with you in my own tent? Please, Lot. Please. Is it because you think that I'm a good man and that you're not a good woman? Is that it? Because you once lived in Sodom? But you could never conceive the life I lived in Sodom. Never. But that's over. It's nothing to do with now. Look at these hands. Chapped, sunburnt. These aren't the hands of the slave that was given to me. These are the hands of a woman that will be. No, you can't be sure. I can't be sure. The hands of the woman who is now. The woman I want for mine. All right. Why not? I was trained to please, to submit. I could give you pleasure you never dreamed of. In Sodom, we had scented baths. Will you forgive me if I come to you like this, unperfumed? What a shame you took away my lovely dress. I would like to look beautiful for you. No matter. Your tastes aren't jaded. You wouldn't even miss the refinements. It isn't pleasure I want. I want your love. I give you mine. No, don't love me. I want you for my wife. No, don't love me. I'm not a woman to love. You mustn't love me. Why? I don't know why. You just mustn't. My good wife. It's not for what I've done. It's for what I may do someday. I may never believe in this Jehovah of yours. You will. I may never be happy dressed in clothes like these. You will be. Perhaps something in me will betray us. And I will want to go back to Sodom. That's a chance I will take. این چه چیزیه که به نگهبانا نمیتونید بگید؟ آیا یک خدمت همیشه پاداشی را به دنبال نداره؟ مگه همین ملکر نبود که تو رو به نزد دختر لوط هدایت کرد ها؟ خدمتی دیگه هم برای تو آماده دارم. اما اینطور که معلومه به اون عده از عبرانیایی که مایلن اطلاعاتی رو در اختیار سدومی‌ها قرار بدن علاقه‌مند نیستین. خدمت‌های گذشته رو با خوشبختی به خاطر دارم و در مقابل خدمت‌های آیندم پاداش داده خواهد شد. از ملاقات با شما خوشوقت خواهم شد. باز کن. اوپن. ملکر به ما خیانت کرد. مطلب دیگه هم داری که بگی؟ به سدومی‌ها نه، اما به عبرانی‌ها که به ما خیانت میکنن چرا؟ You are as people. شما در نظر ما حکم یک مرد میکردم شما دیوونه ای. I'd say you're all mad. I hadn't seen this great damn you. کمک! کمک! Help! No! Help me! Don't take that! No! No! Don't take that! Let me go! They're not slaves! No! You've been so... خیلی عاقل و زیرک بودی.
تو در چاهی که برای اونا کنده بودی سرنگون شدی. تو برای زمینی بایر حقی بیش از اندازه خواستی. ولی حالا با سدی که اونا ساختن، اون زمینای بیارزش در عرض 2 سال بهای خودشو میپردازه. دنیا به کام اوناست. خواهر مهربان من. که اطلاعات دیگه هم آورده. میدونستی؟ اون لوت تصمیم داره با الدیت ازدواج کنه. این خبر مهم نیست؟ به من ثابت میکنه که رهبر بزرگ قوم عبرانیان اینقدر هم تسخیر ناپذیر نیست. دنیا به کام منه. حرف بزن. بانوی بزرگوار، رهبر عبرانی ها لوط با گروهی از مشاورینش بیرون در انتظارن. اونا میخوان با شما صحبت کنن. به لوط بگو اون رو میپذیرم، اما تنها. خیلی عالی شد. اون خودشو به چنگ ما انداخته. با یک حمله سریع میشه لوطو کشت و عبرانی‌ها رو بدون رهبر گذاشت. و صدام رو بدون متحد. تو برای خدمت منو متاثر میکنه. اون اسلحه رو بذار کنار و بیرون منتظر باش. چرا همیشه باید مثل یه بچه با من رفتار بشه؟ گفتم میخوام با لوط تنها صحبت کنم. برادرم از لطمه مختصری که به غرورش خورده رنج میکشه. به اون توجه نداشته باش. You've come to reclaim Melkir? I care nothing for traitors. But where are the ex-slaves that he helped abduct from me yesterday? To clear your head and calm your temper, Lot. Where are they? I want them back. It is our pleasure to give you pleasure. So let us make you comfortable. You're wasting your time. I didn't come here to be drowned in wine and smothered in cushions. I am the leader of the Hebrew people, and I came to discuss a matter of importance with the leader of the Sodomites. Leave us. You want me to speak not as a woman, but as the ruler of Sodom? Very well then. But you speak as the leader of the Hebrews, and if you please, not as the self-appointed prophet of an imaginary deity. We will both dispense with camouflage. Do you want to see the slaves that were recaptured? Come. Where does he go with so grim a face? Wherever he goes, it will serve him not. Our great general's wrath is aroused, and not one of the wicked will escape it. I said وادی زمین زحمت میکشه باید آزاد باشه. در غیر این صورت ما صاحبان زمینی که از تو خریدیم نیستیم. بنابراین بهتره که ما از اینجا بریم. کی گفته که من باید از رفتن شما ناراحت بشم؟ چه کسی؟ الدی؟ هیچ کس چیزی نگفته. اما روز اول در کنار رودخانه تو از من سوال کردی که آیا مایلم به خاطر اون زمین بجنگم؟ از اون زمان تصور میکردم که وجود ما در اینجا برای شما ارزش داره. ارزش داره؟ شاید من اشتباه کرده بودم. صبر کنید. استطاعت اونو دارن که بخشوده بشن. زنجیرهای 3 برده دستگیر شده رو باز کنید و اونا رو به عبرانی ها برگردونید. اطاعت بانوی من. قول میدی که این کار تکرار نشه؟ چون اصرار داری که اونا هم جزء لاینفک زمینای شما بشن؟ قول میدم. تو قبلا رد کردی با من شراب بنوشی. حالا بنوش. To celebrate a covenant between 2 good enemies. We are enemies, are we not? Our peoples, no. Our philosophies, yes. چیزی به نظرتون میرسه؟ آیا نقطه ضعفی به چشم میخوره؟ من در اینجا جز شهامت و خونگرمی چیزی نمیبینم. به قضاوت صحیح تو درود میفرستم. اگه قرار اقدامی بشه بهتره الان بشه. شما هیچ وقت ارزش منو نپرسیدی. There would be one.
سالها بود مردمان صحرانشین برای گرفتن نمک از شهرهای شما باج سنگینی میدادند، ولی حالا باید گفت نوبت شماست. پیشنهاد من نیمی از محصول سالانه نمک سدومه. موافقم. حیوان آماده جهشه. وقتی من اونو آزاد کنم تو باید در سدوم مواظب شکار باشی. خواهرم. مدت هاست برای این شکار صبر کردم. خیلی خوشبختم که تو رو همسر پدرم میبینم. شکرم دخترم. اجازه بدید من نفرین کسی باشم که نان و نمک زندگی رو برای شما میارم. متشکرم اسپرینگ. بعد از این نوبت تو و مادر. خوشبخت باشی. متشکرم. عمرتان طولانی باد. ازت ممنون. شانه خوشبختی. یادم اینو به عنوان تومی برای گرفتن تو به کار بردم. سعی کن گمش نکنی. زنان و بچه ها رو ببر به سدوم. تقاضای پناهندگی براشون بکن. ساکت باشید. ساکت باشید. به ما اخطار شده بود که این اتفاق ممکنه بیفته، ولی ما قول دادیم که از این زمینات دفاع کنیم. ما آماده هستیم. فوراً خودتون رو مصرف کنید. مواضع خودتون رو بگیرید. قبل از رسیدن به اینجا باید از دره عبور کنن. اونا بیش از 1 ساعت با ما فاصله دارن. شهامت داشته باشید. همونطور که لود نقشی کشیده کارها به خوبی انجام میشه. ما که خیلی تمرین کردیم. آرام و ساکت و با ایمان با دشمن روبرو بشیم. که در روز عروسی تو این اتفاق افتاد. آرام باش مالک، آرام باش. زنای دیگه چه فکری میکنن؟ اسماعیل بر میگرده. شوها تو خارج به ایلید کمک کنی تا زنها رو رهبری کنه. چشم ایلید، دخترای من مثل مادرشون از تو اطاعت میکنه.
علامتیان 5 فرسنگ با ما فاصله دارن. تو افراد تحت فرمان لوط باشید. دیگه برو. اجازه میدی مطمئن ترین افسران و سربازانم رو انتخاب کنم تا در شهر بمونن به عنوان محافظ ملکه؟ اصلا میرسه انتخابشون کنید. Let them enter. که من انتخاب کردم در پیشاپیش سپاهن. چون اونا مطمئن ترین جنگجویان بانوی بزرگوار هستن این افتخار بهشون داده شد. پس تقاضا دارم افتخار رهبری اونا رو به من بده. تو در جایی که من بخوام خدمت میکنم. اینجا در کنار من به عنوان محافظ. ابرانی‌ها رو ویران کنید. برای ویران کردن طرف اردوگاه ابرانی‌ها. متحدین عبرانی ما حتی به خاطر اردوگاه خودشون هم نمی جنگن. عبرانی ها رفتن، فرار کردن، مخفی شدن. پیدا شده. صدام من به اونا اعتماد ندارم لوط. مواظب باش نقشه‌هات خونسا نکن. اونا رو ذخیره نگه می‌دارم. خوشبختانه اونا از نقشه جنگی ما اطلاعی ندارن. لوط علامتیان اردوگاه ما رو ویران کردن. خیمه ها، غلات، همه چیو سوزوندن. افراد در مواضع تعیین شده قرار گرفتن لوط. بریم لوط. اما
اگه علامتیان مردی رو که ما میخوایم برای جنگیدن انتخاب نکردن چی؟ دیدبان ها برای همین هستن و افراد علامت بفرستید. متحدین فرانسه
کارت بد میری به دام افتادن. من میگم کلید این دام اون بالاست، ولی ما این کلید رو به دست میاریم و جریان جنگ رو تغییر میدیم. تو برو سر اون منبع، منم میرم سر اون یکی. حمله کنید! جلوشونو بگیرن تا ما فرصت کنیم صد تا بشکنیم. صد تا نه لوت نه نه این تنها امید ما برای آینده. For the future. Do you think I don't know that? میتونم چه کاری میشه کرد؟ با پاس بدید. فرمان بده همینطور به جنگ ادامه بدن تا صدای شیخون رو بشنون. وقتی صدای شیخون رو شنیدن به طرف در عقب نشینی کنم. بیا. جنوبی سد دفاع کن. منم میرم اون طرف. بیا! از افرانی ها حمایت کنید. حالا من فرمانده هستم. عقب نشینی کنید. عقب نشینی کنید. آدیاشون کنید. سعی کن مرکز صد رو بشکنی. این تنها راه نجاته. ما سعی میکنیم تا اونجایی که ممکنه جلوشونو بگیریم. لوت خیلی برو برو بیای. از کوفری برو زودتر. از کوفری برو. افراد اخطار کردی که مراقب علامت من باشن؟ بله منتظر علامت. میخوان ما رو غرق کنم. افراد پیاده کن.
دادیم. خطرناکه. این نظری بود که تو درباره عبرانی‌ها داشتی. محافظ عزیز من، مثل اینکه از این پیروزی خوشحال نیستی. میتونی بگی علتش چیه؟ Get water and bandages for the wounded. بین سدوم و دنیا فقط عبرانی ها. به نام فرمانروای بزرگ بایستید. عبرانی ها و سدومی ها، درود بر شما، درود بر شما. شهر ما اینک آماده پذیرایی است از تو لوط شجاع و تمام قومت. و نوشیدنی در اینجا آماده است، آنچه که جنگجویان تو حتی به خواب هم نمیدیدند. صدقه؟ صدقه از سدومی ها؟ با یک حمله میتونیم سدوم رو بگیریم و برده ها رو آزاد کنیم. فرمان بده ای لوط بزرگ تا تمام این شهر رو بسوزونیم و با خاک یکسانش کنیم. نه تصمیم دارم بپذیرم. چاره‌ای جز این ندارم. بانوی بزرگوار، غذا و مکان میپذیریم، اما فقط تا زمانی که اردوگاه ما مجددا ساخته بشه. من میرم پیش زخمی‌ها. Where can we get water? In there, quick. مالب تو برو، من برم یکم آب بیارم. بله. نگاه، چه مصیبت بزرگی. تمام زحمات ما از بین رفت. همون آبی رو که برای خودمون برکت میدونستیم همه چی رو شست و از بین برد. تا آب وجود داره برکت هم وجود داره. از نو شروع میکنم. لوط، مزه آب تغییر کرده. زمین دفرین شده است. من این حرف رو قبول ندارم. در این آب نمک وجود داره. اونجا رو نگاه کنید. کوهی عظیم درست شده. حتما سیل اونو به این صورت در آورده. حالا دیگه در این خاک چیزی رویده نمیشه. ما نمیتونیم محصولی به دست بیاریم. و تمام اینا در روی زمین‌های ماست. زمینی که مسمومه چه فایده‌ای داره؟ زمینی که مرده است. بهتره اینجا رو ترک کنیم و به همون جای اولمون برگردیم. نه.
که سدومو میپذیریم. ما در سدوم زندگی میکنیم جدا از اونها، اما کاملا در برابر نظرشون. در سدوم زندگی میکنی؟ نه. این همون آگاهی است که تقاضا کرده بودم. یهوه منو برگزیده و میخواد که قومم از کار زراعت بیرون ببرم. ما تجارت خواهیم کرد، با درستی و ایمان به مشتری‌ها جنس خواهیم فروخت. ظلم و استبداد سدوم به انتها رسید. جاری که تاکنون به سدوم نیامدن برای خرید از ما خواهند آمد و در ظرف 1 سال بهای زمین را But what will we sell? Salt! و بدین ترتیب بود که عبرانیان درون دیوارهای سدوم و گمورا زندگی کردند. آنان زندگی ساده دهقانی و گله‌داری خود را رها کرده و بازرگان نمک شد. برای پرداخت پول زمینه یا برای شفت؟ نه، برای آزادی بنده هاست. ساکت! خواهش میکنم ساکت! خواهش میکنم ساکت! حالا موقع قضای ظهر لوط داوره. فردا بیایید. او کوشش خودش رو برای اجرای عدالت خواهد. زمانی بود که لوط برای خوردن دست از کار نمیکشید. یادم میاد میگفت عربی که در هنگام کار از هر غذای لذیذتره. اون روزا نمک باید مجانی باشه، مثل هوا. ولی حالا ما اونو در مقابل طلا می‌فروشیم. ببینید سکه‌هایی است که من فقط در 1 روز جمع کردم. ولی ما پول زمینایی رو که خریدیم باید بدیم. تصدیق کنید قیمتی رو که ما می‌فروشیم خیلی منصفانه. اینو به برده‌های سدومی بگو. سدومی‌ها برای پرداخت قیمت منصفانه ما اونا رو سخت‌تر شلاق می‌زنن. لوط پیروزی بزرگی به دست آورده. حالا اون برای شما ثروت میاره، برای ما عدالت. Can it be that we باشه که ما سدومی‌ها بخشنده تر از شما عبرانی‌ها هستیم. ما لوط شما رو تحسین می‌کنیم. شما تحسینش می‌کنید، ما دوستش داریم. And our love obliges. می‌کنه که به خاطرش بیاریم اون بنده یهوه است و یک بنده نباید سرورش رو فراموش کنه. غضب تو زیاد از حد اسم. بایدم زیاد از حد باشه. You could only explain to me what you hope to gain by such radical action. But don't you understand, lad? It can't go on like this. We must stop them. You mean create an open breach with the Sodomites? They wouldn't even know. It would appear the slaves themselves had planned it. What is this? And when they do escape, we have the Queen's word that once inside a Hebrew dwelling, any slave has sanctuary. You would steal the Queen's property and then hide behind her word. Property? Of flesh and blood, human beings, merely property? Oh, you've changed. I'm a man of peace, Ishmael. I must respect the way my neighbors think. We have accepted their hospitality, broken bread with them. What they have paid for, we cannot simply steal. If we do, we lose all moral ground for being here. Our only moral ground for being here is to free slaves. We are in Sodom to win the people over to decency. While slaves die? Of all people, you know what it's like to be a slave. Tell him. A mind slave? What do I know of mind slaves? I was never one of those. And I think their freedom is less important than our peace with Sodom. Ishmael, I order you. You will make no move without my consent. Then why do we live here? You still will not understand. As we grow in the esteem of the Sodomites, a time will come when we can attain by law all that we wish. By law. And all this you would jeopardize on one rash, destructive act. But they change us more than we change them. Their evil infects us. Look around you. Your clothes, this food, this house. We live in a nicer place because the elders wish us to. Lot's the leader of a prosperous people. And Shua, who paints a face who is never home. And my own Malab, who avoids my eyes. Is this true? Shua passes her time as others of her own age do. And as for Malab, if you gave her as much thought as you do the mind slaves, there would be no trouble between you two. How can you judge innocents who have none? If you have any charge against my wife or myself, bring it before the elders. The elders. Excuse him. He's angry with me, not you. But he doesn't realize how really close we are to success without any need for force. لوط به حرفات گوش داد؟ گوش داد؟ آره، این بهترین کاریه که این روزا میکنه. تنها چیزی رو که رد میکنه عمله. Once the queen told me that between the Hebrews and the world stood only Sodom. Do you believe in that? Yes, I do. Of all the Hebrews,
Who do you think is now the mightiest? My uncle, Abraham. And if you were to convert Saddam, then who would be the greatest? Lot. How proud I would be. Proud? Mm-hmm. If that should come to pass, it will be the will of Jehovah. I am simply his chosen instrument. His instrument? No. It's for what you have done as Lot the man. Still don't understand, do you? You still don't believe. That all the great things you accomplish are not yours at all, but thanks only to this great invisible Jehovah? No. And the times when you yourself know where the true credit lies. Did your ex-slave irritate you? Annoy you? No. But I worry for your sake. If ever we should encounter hardship or danger again, without faith, you'd be lost. Then I shall be lost. Because I can't believe in what I can't see. And I know that I will never be able to face hardship or privation ever again. But I won't have to now. Because you will protect me. Isn't it enough for now that I believe in you? Your sister, Malin. No, I don't believe it. Because it makes you angry. Is that why? Malib is too young, too innocent, too sweet to be as wicked as I am. Younger, yes. And perhaps also sweeter. You're lying. If you did love her too, why would you bother to tell me? And why not? Hasn't it succeeded in making you jealous? You see, I was right. You are jealous. I wish I knew. I wish I knew. Come, what difference does it make? She's my sister. So then, haven't you now more in common? More in common, too, with that other Hebrew who finds our Sodom so fair, your father. My father is good. He's perfect. Did I say he wasn't? Didn't he marry one of our women? Bring your whole tribe into the city? How then do you differ from him? And how does Malin? Or I? Do I remind you of your father? Captain, come in. You prefer the captain? He is beautiful.
Isn't he? Would you like to kiss him? Come on. Don't be afraid. Come on. Kiss him. Go on. Isn't she lovely? Answer me. Try taking her in your arms. Answer me. I thought that years of devotion to your person deserved at least respect. Respect a panting dog that always wagged its tail? He goes, he thinks, to betray me. Already the Queen knows everything. I am close to death. Those tears. For you or me? For Mallet. I should bring you great joy tonight, my Shua. وفادار، اهالی قدیم و جدید، به خاطر قول پایدار عبرانیان که میبینم امروز
باز هم تایید می شود با این آخرین پرداخت. جانب رهبر بزرگ و نامی آنان لوت. بی همتا در برابر حلامتیان، بی نظیر در عدالت و داوری. بدین وسیله من او را به سمت مشاور خود دوم سدوم منصوب می کنم. سپاس ابدی من به بانوی بزرگوار. به خاطر صلح و نیت پاک که امید از زمانی دراز بین دو قوم برقرار باشد، برابر با زمانی که بانوی بزرگ بر ما فرمان روایی می کند. نگهبانم صبر کن. در حال حاضر چند نفر نگهبان اونجا هست؟ فقط 2 نفر. برده ها آماده هستن. خدمتی بزرگ برای تو انجام بدم، آیا مقامی رو که حق منه به من میدی؟ اول باید خدمت رو بشه آورد از روز، بعد چیزی خواست. There was a time, love, when your wife could dance as they do now.
Attention! Attention! Quiet all! An attempt has just been made by certain ex-slaves to help their friends escape. However, thanks to the loyalty of our new Hebrew citizens, they and their benefactors have been captured. Bring them forward! حاضر کنید. نه! از قوم عبرانیان از قانون تحصن استمداد می‌طلبم. اما لوط هیچ کس با اونا اجازه تحصن نداد. بستن! کمک کنید! ولی این مرد جوان عبرانیه. اگه قانون نقض کرده حق منه که درباره این مجازاتش تصمیم بگیرم. بسیار خوب. زندانیش کنید تا به انتظار داوری لوط بمونه. نه! من میخوام با اینها بمونم! بلام کنید! اما در مورد بقیه مجازات اونها وسیله است برای سرگرمی ما. در خود من و نه قوم من هرگز شاهد چنین منظره‌ای نخواهیم بود. شاید بهتر باشه که از قومت بپرسی لوط. نمیشنوم لوط. ظاهرا اونها رو مستحق مجازات میدونن. ببریدشون. نگذاری! دشمن بیشتر از اونها! نگذاری! برده ها رو نجاتشون بده لوط. هر طور که ممکنه. نجات بده لوط! نظر ما رو ببرن! How can you expect them to defend? مردگان دفاع کنن در صورتی که میدونن تو خودت نتونستی از ناموس خانوادت دفاع کنی. همسرت Your wife. که زمانی از ما بود و باز هم خواهد بود میدونست، اما از تو پنهان کرد. به حرفاش گوش نده. اون از لطف ملکه نسبت به تو حسادت میکنه. میخواد تو رو به دام بندازه. اون دخترت شوها رو فریب داد. شوها تو قسم خورده بودی که اگه کسی عفت اونو لکه دار کنه بکشیش. بله همینطوره. پس منو بکش. گناهو در چهره اون ببین. با اون یکی ماله که تو اونو خیلی پرهیزکار میدونستی. تأسف آوره. هست مبارزه مساوی سرگرم کننده تره. نه لوط نه. اونا میخوان تو رو خشمگین کنن.
ببخش لوت، منو ببخش لوت. نه پدر نه، اون گناهی نداری، من مقصرم. بذار زنده بمونی، بذار زنده بمونی. نه چطور تونستی؟ میتونستی به خاطر من بذاری زنده بمونه ولی این کارو نکردی. چرا کشتی؟ That looks sad. I want promise you the pleasure of my dying in your arms. شوها غمگین نباش. من نمیذارم. به تبریک میگم. How delicious to cause death. To see life leaking out of a body and to think, I did this. Why? Why? He begged you for mercy. Did he show you mercy? Oh, Malib? In the name of Jehovah, I punished him. In his name, you led us across the desert. You brought us through the wilderness into Sodom itself to feed your own vanity, your own pride. But he thought Jehovah had made his sword holy, and that he had the right to kill an evil man. He has the right. As the first minister of Sodom, he is the law. And the Helamites? You had already defeated their army, but you let loose the waters of the dam, destroyed them, massacred them. In the name of righteousness and your God, you have abandoned yourself to the lust for blood. You are a true Sodomite, Lot. Welcome. عبرانی های خودت رو نگاه کن لوط. اونا رو نگاه کن. درست پس از هیجان کشتن نوبت به لذت نظاره کردن میرسه. اونها در تمام لحظات این خونریزی با تو شریک بودن. تو قوم برگزیده رو کیش قوم سدوم در آوردی. من کشتم. عدالت عبرانی ها در این باره چطور قضاوت میکنه؟ به حرفش توجه نکن لوط. مواظب باش. حکم تو درباره چنین قاتلی چطور میتونه باشه؟ Speak up, Judge Lot. We await your words. اونو به زندان مینداختم تا به واقعش مجازات بشه. نذار تو رو ببرن لوط. با اونا بجنگ. خواهش میکنم با اونا بجنگ. به قوم خودت نگاه کن. قومت به تو کمک میکنن. به تو قول میدم. اونا بهت کمک میکنن. عدالت فقط یک کلمه است. با اونا بجنگ لوط. اگه منو دوست داری با اونا بجنگ. نمیفهمی لوط؟ تو حق داشتی اونو بکشی. اگه منو دوست داری I beg of you, fight them. You don't understand. You just don't understand. Lot! لوط! لوط! چه اتفاقی افتاده؟ چرا تو رو آوردن اینجا؟ از تو چی میخواد لوط؟
Lord God, Jehovah, help me. How could I have so deceived myself? How could I have done such harm when I thought only to do good? Expose my people to temptation no man could withstand. And this I did with your name on my lips, but only pride in my heart. And now it's too late. If the Queen spoke truth, if we are now as evil as she says we are, then let us destroy each other because we're not worth saving. Let us be wiped from the face of the earth. My Lord God, is there nothing of you left in us? Hear me. If there is that within us that still struggles for life in the face of death and damnation, let it be heard. Speak to me, Jehovah, that I may know we are worthy of survival, that we have a right to live. خشم خداوند سرتاسر سدوم و گمورا را فرا گرفته، چون آنها قوم برگزیده او را به تباهی کشاندند، زیرا این دو شهر روا خواهند داشت که تمام مخلوقات خدا نابود شوند. تو باید بروی لوط، قوم خود را به سوی سلامت رهبری کنی. امروز به هنگام غروب خشم الهی سدوم و گمورا و مردمانش را نابود خواهد کرد. یهوه را شکر میگویم که مرا لایق رهبری دانست تا در روی زمین فرمان او را اجرا کنم. آیا تمام سدومی ها را نابود خواهد کرد؟ همه را؟ گناهکار و بیگناه؟ گناهان فرصتان را داشتند که بر علیه گناه بی پرده سخن بگویند، اما نگویند. اگر 50 تن صالح وجود داشته باشند، آیا به خاطر آنها از نابودی این دو شهر چشم خواهد پوشید؟ 50 تن را جستجو کن. اگر 50 تن وجود داشته باشند. What, 40? Jehovah in his mercy would not destroy so many good men with the bad. Not even 30, not 20, not even 10. If I could find 10 just men among the Sodomites before sundown tonight, would he not spare the rest? یهوه به خاطر 10 تن عادل بقیه را خواهد بخشید، اما اگر این 10 تن وجود نداشته باشند، او با انتقام خود این دو شهر و ساکنانش را با خاک یکسان خواهد کرد. و اگر در بین آنان که شهر را ترک میگویند کسی پشت سرش را نگاه کند، معلوم می شود این کار در تأسف از ترک رسوم سدوم است. نگذار کسی پشت سرش را نگاه کند، هیچ کس. سپاسگزارم به خاطر بخشایش. نمیگذاریم تو کناره گیری کنی. تو هنوز رهبر ما هستی، به ما فرمان بده. A miracle. I was freed. See? My chains dropped off. معجزه، من آزاد شدم. زنجیرهای من باز شد. اون معجزه رو دید. صورت اونو نگاه کنید، چشماشو ببینید. ما به معجزه کاری نداریم، ما میخوایم رهبرمون آزاد. لوط. Do not desert us.
I sinned. از فرط غرور خواستم خودم رو مجازات کنم، اما حالا میدونم یه هست که به موقعش منو مجازات کنه. ما باید این شهر رو ترک کنیم. ما دیگه نباید در این شهر بمونیم؟ نه. To win the sodomites over? Halt! In the name of the Queen. Let us pass. Don't be a fool. I have my orders. But he'll kill you. In the name of Jehovah. The lightning struck from a clear sky. It's another miracle. Come, we must tell our people. We must tell them what we have seen. Stop it. Stop the wheel. Stop the wheel. They're dead. The entertainment has ended. Or has it just begun? Friends! Hebrews! دوستان نفرین شده است. همگی باید قبل از غروب آفتاب اینجا را ترک کنید. نگهبان اون مرد رو دستگیر کنید. No. Help him up. Let him talk. ما رو سرگرم میکنه. غروب آفتاب این دو شهر غرق در گناه تا خاک یکسان خواهد شد. ابراهیم ها به من گوش کنید. من اشتباه کردم. شما را به اینجا رهبری کردم تا به وسیله قومی بدکار فاسد شدید، اما خدای بخشنده ما دستکاری عنایت می‌فرماید. Follow me. Leave this monstrous place! A miracle, of course. Yes, you must believe. Look at the sun. It is already low. Each moment it sinks lower. We have only till it sets. Why not then? He is mad. Crazed. و شما اهالی سدوم و گمورا، اگر در بین شما 10 تن باشد که با ما بیاید، فقط 10 تن، آنگاه یهوه شهرهای شما و تمام ساکنان آنها را خواهد بخشید. Only 10. 10 who still believe in life and not death. Don't laugh. Follow me, I beg you. Lot. Angel of vengeance. And now a messenger of Jehovah himself. Be happy that he's free. A man like that moves in strange ways. Who knows what he really thinks or what he plans to do? You, come, before it's too late. Leave me alone. Can't you see I'm happy here? The Lord offers you one last chance to redeem yourself. Forgo your perverse pleasures. Come! Lot! You have killed the Helamites, Lot. Rid me of my brother. باید اینجا بری؟ سدوم رو با نمکی خیلی بیشتر از موقعی که اینجا آمدی ترک کنی؟ میل خودت هست؟ برو. و اگر 10 تن از قوم من مایل با آمدن با تو هستن، اونها رو هم ببر. به فکر تمام قومت باش. آنها را فریب نده. آنچه را که تو گناه مینامی برای من پرهیزکاری است و نابودی توانایی که ازش نام میبری آرزوی من است. من و قوم من به تو پشت میکنیم بود، به تو و اون خدای ناتوانت. ابرها و رعد و برق از عجایب ساده‌ای که تو قوم تو از اونا میترسونی. از ترس نیست که آنها سدوم را ترک میگویند، بلکه از ایمان است. ایمان به کسی که سایه گذران ممکن است ابر باشد و صدایش رعد و برق. خوب آفتاب نگاه کن.
هرگز او را نخواهی دید. Follow me. Hebrews, have faith. Pray. Listen to the elders. Listen. A hot wind from the desert. We'll have a storm. It will be beautiful. Come. Follow me. Lot, is it true Sodom will be destroyed? As I was told, as I told you. That's a sight I've lived long to see. Come. Follow your elders. Goodbye, Lot. Goodbye. تو رو بشنوه. همونطور که من فریاد کردم، دعا کردم روزی تو زمین گیر بشی و روی دستا و زانوات بخزی. و تو روزی که اینو نبینم هرگز تو رو ترک نمی کنم. پدر. من خدا آزاد نکردم، یهوه آزاد کرد. تنها او قادر از سدوم و گمورا را فتح کند. برای اینکه تو ببینی، هممون ببینیم این لوته که قدرت داره، لوته که شهامت داره. Come. شهر را ترک کردیم. اگر کسانی بین ما باشند که به پشت سر نگاه کنند، حتی اگر یک بار، یهوه خواهد دانست که آنها این کار را در تعصب از ترک رسوم سدوم می‌کنند. آنها را نابود خواهد کرد. پس هیچ کس به پشت سر نگاه نکنند. هیچ کس. گفتار من را به همه برسانید. شما آزاد هستید. بیایید به دیگران بپیوندید. نگاه کنید. یهوه داره باز کرد. نگاه نکنید. به راهتون ادامه بدید.
داشته باشی. نمیتونم. باید داشته باشی. سعی کردم اما باید اعتقاد پیدا کنی. Just a summer storm. Nothing to worry about. نگاه نکنید گفتار لوط رو به خاطر بیارید.
خوبیه که افتادیم. چیزی به نام یهوه وجود نداره. جهت دانلود فیلم های بیشتر به سایت ایران فیلم مراجعه نمایید.